سلام هموطنان عزیز، یک سلام تو گرم و پر حرارت خدمت شما تقدیم میکنم و ما فعلا در پاکستان شریف هستم. به خاطر گفتم گرم پر حرارت چون که اسلام آباد پاکستان فعلا 40 درجه سانتیگراد است، به خاطر از او گفتم گرم پر حرارت. امیدوارم که در هر گوشه دنیا که هستین جور و صحتمند باشین و لباس عافیت در تن داشته باشین. هموطنان عزیز ما را بیننده باشید و ادامه ویدیو رو ببینین تا انشالله که از دور بر از این مسجد فیصل ویدیو میگیرم. و ما جالبش اینجاست که ببینید ماشاءالله تمام کوه اینجا سرسبز و پر از درخته. من فکر میکردم اینجا یکم خشک است ولی با این حالی که خیلی گرمم که هست 40 درجه ولی باز یک سرسبزی داره. تشکر هموطنان عزیز، بیایم با هم همراه باشیم. هموطنان عزیز، من تصورم از پاکستان چیز دیگه ای بود ولی در حال حاضر که ما اسلام آباد آمدیم بسیار یک شهر صفا و شهر بسیار تمیزیه و همینطور که میرین شما از برج ایفل و نمیفهم فرانکفورت، از برج فرانکفورت فیلم میگیرین و از کوچه خیابان‌های پس کوچه‌اش خبر ندارن که چی وضع است. و پاکستان هم همینطور، شاید شهر پیشاور رو نمیفهم کراچی و جاهای دیگه یک تصویر دیگه داشته باشد که تمیز نباشه، اما اسلام آباد بسیار یک شهر تمیز و با صفای واقعا. و جالبیش کجاست؟ من فکر میکردم پاکستان یک کشور خشک است ولی حالی که من میبینم کلا پوشیده از جنگل است. اگر کامرامین ما زحمتش بکشه همونطور که در تصویر میبینین کوهاش کلا پوشیده از جنگل است، واقعا سرسبز. با این حالی که 40 درجه گرم است امروز و هوایش هم بسیار شرجی به نظر میرسه، مثلا خشک نیست هوایش. خب عزیزان، این بود از ویدیوی امروز ما و شما را به خدای پاک میسپارم. اگر مرا از اینستاگرام میبینین فالو یادتان نره تا ویدیو بعدی انشالله. خدا یار و نگهدار شما.